میبند 8 اومده. باورتون میشه از اولین مدل تا الان 10 سال گذشته؟ چقدر زود میگذره همه چی. سلام هیلاتلی عزیز، امیدوارم خیلی حالتون خوب باشه. میبند 8 اومده استودیو هیلاتل و میخوایم تو این ویدیو تا آخر یه بررسی مفصل بکنیم. الان یعنی تقریبا 27 مرداد، تقریبا نه دقیقاً 27 مرداد، قیمتش حدود 2 میلیون تومان تو بازار، ولی نوسانات قیمت زیاده. اولش که اومده تو بازار 3 و خورده‌ای بود، ولی به مرور همینطوری قیمتش کاهش پیدا کرد و امیدواریم که بازم کاهشش ادامه پیدا کنه. 40 دلار قیمت جهانیشه. علاوه بر بررسی مفصل این، حتما تو طول ویدیو با نسل‌های قبلی هم مقایسهش می‌کنیم و می‌بینیم که آیا ارزش داره که اگه نسل‌های قبلی رو داریم بخوایم تعویض کنیم، ارتقا بدیم و یه مقایسه هم با ساعت‌های هوشمند می‌کنیم، چون این تو کاتگوری یا دسته‌بندی دستبند قرار می‌گیره و شاید با ساعت‌ها کمی تفاوت داشته باشن. همه اینا رو تو طول ویدیو توضیح میدیم. منتها الان تنها چیزی که به ما دلگرمی میده لایک و حمایت شماست. پس همین الان اول ویدیو ازتون می‌خوام که ویدیو رو ما لایک کنید، با دوستاتون که طرفدار شیائومی‌ان و دلشون می‌خواد دستبند هوشمند شیائومی رو بهتر بشناسن به اشتراک بذارید و بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. تفاوت‌های نسبتاً زیادی با نسل قبلی کرده از نظر ظاهری. مهمترین تفاوتش هم اینه که نحوه قرارگیری بند و خود ساعت کلاً متفاوت شده. همیشه ساعت یه دونه درس بیزی بود که میرفت توی بند و این بنده هم دور تا دورش بود هم دور دست شما. اما این بار دیگه شبیه ساعت‌های هوشمند شده و بند به دو سمت ساعت وصل میشه و باعث شده که فریم چپ و راست ساعت تو دید باشه. علاوه بر اینکه تو دید باشه، شیائومی اومده جنسش هم عوض کرده و برای اولین بار از جنس متال استفاده کرده. جنسی که کمی شاید جذاب‌تر و شیک‌تر به نظر برسه و یه رنگ کروم دودی رنگ خیلی باحال ساعت و جلوه خاصی بهش داده. یه دکمه این پشت داره که تاب بزنید بند جدا میشه و علاوه بر این که خیلی راحت میتونید بنداشو تغییر بدید، باید همینجا بهتون بگم که شیائومی اومده بندای مختلفی رو این بار تعبیه کرده، طراحی کرده، بندای چرم، رنگبندی مختلف که میتونید ازش استفاده کنید. اما فقط بند نیست. اینو فکر کنید اینو میذارم کنار، اینطوری هم میتونید استفاده کنید. اگه گردنبندش رو بخرید میتونید که به جای که روی دستتون ببندید به عنوان گردنبند ازش استفاده بکنید و گردنبند به این متصل بشه. بازم فقط این نیست. اگه کلیپسش رو بخرید، کلیپس یا گیرش رو بخرید، میتونید به کفشتون ببندید. صفحه نمایش نسبت به نسل قبلی فرقی نکرده، بازم 1.62، اما طول و عرض قسمت ساعت کمی بزرگتر شده، شاید حاشیه بیشتر شده و ضخامتش هم کمتر شده که باعث میشه فیت‌تر رو دستتون قرار بگیره، بخوابه اصطلاحا رو مچتون و بازم جذابیت ظاهریش بیشتر بشه. ساعت کاملا ضد آبه، میتونید تو استخر ازش استفاده بکنید تا عمق 50 متر بدون مشکل و از این بابت خب چندین نسل که این قابلیت رو داره. با وزن 14 گرمی که داره واقعا رو دستتون راحته. وزنش رو احساس نمی‌کنید، سایزش مناسبه و واسه همین یه تفاوت مهمی که دستبندا با ساعت‌ها دارن مشخص میشه. راحتی استفاده، راحتی عملکرد و مخصوصا برای ورزشکارا یه چیزی که باحال‌تره رو دستشون. ساعت شاید دست و پاگیر یا اعصاب خردکن یا بزرگ باشه. از طراحی بگذریم، جایی که شیائومی همیشه طراحی خوبی توی میبند داشته و این بار هم طراحی خوبش رو ادامه داده. بریم سراغ صفحه نمایش. تغییرات جالبی کرده. رفرش ریتش از 30 هرتز شده 60 هرتز و روشنایی تصویر از 500 نیت شده 600 نیت. نتیجه شده یه صفحه نمایشی که خیلی جذاب‌تر شده. انقدری که میتونم بگم تو تمام دستبند هوشمندا که تا الان داشتیم هیچ صفحه نمایشی انقدر من دوست نداشتم. واقعا رنگ توش باحال، جذاب، مشکی بسیار تیره و عمیق و رنگ‌های روشن بسیار شارپ و جذاب دیده میشن و دوست داشتنیه. صفحه نمایش نقطه قوت بی برو برگرد این ساعته. یه باگی که داره صفحه نمایش اینه که حاشیه تصویر پایین و بالا یکسان نیست. حاشیه در کل خیلی هم کم نیست، حاشیه تقریبا زیاد، کاش کمتر بود، ولی بعدش اینه که پایینش رو مخ منه، چون پایینش بیشتره. من خیلی این متوازن بودنه برام اهمیت داشت و اینو خیلی دوست نداشتم، ولی این روونی بیش از حد و نرمی استفاده ازش که به واسطه رفرش ریت بالاش به وجود اومده در کنار آمولد بودن صفحه و اون عمق رنگا و جذابیت رنگایی که بهتون گفتم، صفحه‌شو خیلی عجیب و غریب عالی کرده. و نکته‌ای که هست اینه که شیائومی بازم اومده از این قابلیت یا از این پتانسیلی که به لحاظ سخت افزاری داشته استفاده کرده. یه سری والپیپر، یه سری بک‌گراند جذاب تولید کرده. این چند تایی که رو خود ساعت مثلا
این نارنجیه که ساعت گردین بالاست و فید میشه خیلی من دوستش دارم، یا همین بنفش سرخابیه که این ساعت خیلی بزرگ اعداد خیلی جذابه و اینا واقعا برای این میبند بیش از حد جذابن. یعنی در حد والپیپرهای اپل واچ به نظر من روش کار کرده و دوست داشتنیه. چون صفحه دستبند کمی کشیده است، رو دستتون کاملا این والپیپرها یه جورایی رخ داره و دیده میشه. واسه همین جذابیت ظاهری که داره خیلی کمک کننده است. در کنار آلویزان دیسپلی صفحه همیشه روشنی که میتونید داشته باشید و ازش استفاده بکنید. بریم سراغ رابطه کاربری، جایی که باید تفاوتش نسبت به ساعت ها رو بهتون بگم. ساعت ها معمولا یه دکمه یا دو تا دکمه دارن که ممکنه ربط به منوی خاصی داشته باشن یا برای بک یا همون هوم استفاده بشه. اما اینجا خبری از دکمه نیست. همه کارا رو باید به صورت لمسی و با سوایپ کردن انجام بدید. یه چیزیه که شاید عادت نداشته باشید براتون سخت باشه، ولی من خودم خیلی بهتر از ساعت ها میتونم با دست وسیله‌ای که دکمه نداره کار کنم. اون دکمه ها گاهن گیجی هم واسه آدم میاره، یکیشون هومه، یکیشون منو اسپورت هاست و اینا قاطی پاتی میشه. من اینطوری راحت ترم و وقتی باهاش کار میکنم احساس میکنم تاچ خیلی عملکرد خوبی داره، حساسیت بالایی داره. وقتی من لمس میکنم بلافاصله اون فرمانی که دست صادر میشه رو انجام میده و این روونیه یه جوریه که لذت بخشه. با منوهاش که کار میکنید تو قسمت‌های مختلف که میرید همه چی براتون روون، جذاب و باحاله. یه 4 تا واچ فیس عجیب و غریب هم داره که میتونید باهاش بازی کنید. مینی گیم از این مینی گیم ها هست تو فاز ماریو اینجور چیزا. یه جورایی سرگرمی حوصلتون سر رفته بود میتونید دستبندتون رو یه بازی باهاش، یه وری باهاش برید دیگه. خلاصه بیشتر از 150 تا حالت ورزشی داره که خیلی کامله و بین اینا میتونید انتخاب بکنید. سخته، حتی بخوایم نام ببریم هم نمیتونیم 100 تا حالت ورزشی رو بگیم، ولی این داره و میتونید انتخاب بکنید. همینجا یه نکته رو دوباره تاکید کنم، این که روی کفش میشد وصل بشه توی ورزشی که مثلا به راه رفتن و دویدن بستگی داره خیلی مهم میشه. شاید بقیه جاها خیلی مهم نباشه و دقت بالایی هم نداشته باشه، اما اگه دونده هستید و به صورت حرفه‌ای دارید این کار میکنید دقت خیلی بالایی توی گام شماردن و توی مسافت طی شده داره وقتی که روی کفشتون باشه. ضربان قلب، اکسیژن خون و همینطور میزان استرس شما رو میتونه به صورت 24 ساعته اندازه‌گیری بکنه. کنترل کیفیت خواب هم داره و از نظر سنسورهای سلامتی خیلی شبیه نسل قبلی، فرق آنچنانی نکرده و همچنان هم خبری از فشار خون توش نیست. 2 تا نکته رو من باید اینجا اضافه کنم. اولین نکته اینه که میبند خیلی دقت سنسورهاش بالاست و اعدادی که به شما نشون میده اعدادی که میتونید بهش اتکا بکنید و حتی با اپل واچ هم بخواید مقایسه کنید دقت در حد اونه. دومین مسئله اینه که همیشه بهتون گفتم کنترل کیفیت خواب وقتیه که خب ساعت روی دستتون باشه، ولی شما توی خواب دوست ندارید ساعت رو باز کنید از دستتون. حتما دوست دارید، اصلا شاید خیلی اون میرسیم خونه ساعتمون رو باز میکنیم، اما میبند چون سبکه و چون یکم ظریف‌تره شاید تنها گزینه‌ای باشه که بشه تو طول شبانه روز، یعنی تو کل 24 ساعت دستمون باشه و بذاریم کارشو بکنه. اون وقت آخر هفته ببینیم که کنترل وضعیت خوابمون تو چه وضعیتیه، یعنی وضعیت خوابمون تو چه وضعیتیه. باتریش نسبت به نسل قبلی تو سرعت شارژ شدن بهتر شده. نسل 7 2 ساعت طول میکشید شارژ، اما میبنده 8 1 ساعت شارژ میشه و بعد از اینکه فول شارژ شد 16 روز میتونی ازش استفاده کنی. البته تو حالتی که مانیتورینگ 24 ساعته قطع بشه و آلویزان دیسپلی هم استفاده نکنی. اما اگه استفاده نرمال بخوای ازش بکنی تقریبا 12 روز جوابتون میده و اگه آلویزان دیسپلیت همیشه روشن باشه 9 روز تا 10 روز میتونی ازش استفاده کنی. یه نکته هم اینجا بهتون بگم، همیشه عددی که توی مصرف باتری یا نگهداری باتری بهتره بگم شیائومی اعلام میکنه وقتی ازش استفاده میکنی یا همونو دقیقاً میبینی یا بهتر از اونو. خیلی تجربیات ما داشتیم که بیشتر از این اعداد هم تونستن از میبندهای نسل قبلیشون استفاده بکنن. تو میبند 8 هم مطمئن باشید این اتفاق میفته. یه نگاهی هم به اپلیکیشن می فیتنس بندازیم. اپلیکیشنی که همین ابتداش این آدمه که پسره که اینجاست خیلی منو جذب کرد. البته 2 حالت داره، میتونید اون یکی حالت هم انتخاب بکنید ولی این بالاتره. قسمت‌های پایین 4 تا پیج یا صفحه اصلی هلس، ورکاوت، دیوایس و پروفایل. تو قسمت هلس همه چیزای اصلی مثل زمانی که ایستادید، مثلا حرکتتون، استرستون، خوابتون، فعالیتتون، مصرف کالریتون رو میتونید توی تبع مختلف یا توی این مربع‌های مختلف ببینید و چک کنید و خلاصه این آمارا کمکتون میکنه، موتیویت میشید، انگیزه پیدا میکنید واسه اینکه فعالیت‌های ورزشیتون رو بهتر کنید، اونجایش که مشکل داره رو حل کنید. بریم توی دیوایس.
اینجا تنظیمات رو میتونید دسترسی داشته باشید، کلی قابلیت داره. حالا دیگه توضیحات شاید طولانی باشه، من خیلی نمیگم. اگه دستبندتون گم شد این فایند دیوایس هم میتونید بزنید یه صدایی بده، آپدیت و اینجور داستانا. بریم یه نگاهی به واچ فیس هایی که گفتم هم بکنیم. اینجا میایم گالری واچ فیس ها باز میشه و واچ فیس ها رو ببینید. شما واقعا نگاه کنید. من اینو اصلا غیر عادیه، اینو زدم، اگه بیاد این حیف نیست آدم دانلودش نکنه. رسیدیم به جنبندی هیلاتلی و اینجا میخوام بهتون بگم که به نظر من با اینکه تفاوت‌ها و اتفاقاتی که میفته خیلی ریزه و شاید در ظاهر بگیم ای بابا اینم که شد عین مدل قبلی و فرقی نکرده، ولی تفاوت‌ها در عمل زیادن و همین ریز جلو اومدنه باعث شده برسیم به میبند 8 که خیلی با کیفیته، خیلی روونه و خیلی جاها میتونه کار شما رو در بیاره و رضایت خیلی زیادی رو براتون داشته باشه. بهتون میگم که اگه میبنده 7 دارید، با توجه به تغییراتی که تو ظاهر و تو صفحه نمایش کرده، حتی به نظر من منطقی هست که میبنده 8 رو بگیرید. و نکته‌ای که خیلی اهمیت داره اینه که خیلی جاها شاید ساعت‌ها کاربریشون متفاوت باشه، ولی امروزه ساعت‌هایی هستن که هم قیمتن یا حتی ارزان‌تر از این میبندن. ولی به نظر من میبند بعضی جاها مثل بعضی فعالیت‌های ورزشی یا مثل توی خواب آزادی عملکرد بیشتری به شما میده و واسه همین کاربردی‌تره و استفادهش متفاوته. حالا شما واسه ما کامنت بذارید ترجیحتون اینه ساعت هوشمند بخرید با ظاهر و استایل یه ساعت یا یه دستبند هوشمند سبکتر، جمع و جورتر با کیفیت خیلی بالا.